شبا میدونی چه خبر بود؟ مادر اینجوریه دیگه، رو نمیکن. شب که میشد همه میرفتن بخوابن، میگفت فزه در حجره رو ببند. همه خوابن. میگفت چطوری؟ میگفت دوباره لباست که خونی شده، قربونت بشم. حالا شد دارم میگم مادرم دل شکسته میخوابید. داد میزنی میشد از درد خسته میخوابید. آی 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 با سر نیمه بسته میخوابید، اکثرا هم نشسته میخوابید.